درود و عشق به دوستان همراهم. امروز میخوام در مورد یه موضوع مهمی باهاتون صحبت کنم و اونم اینه که خیلی وقتا آدما وارد مسیر آگاهی میشن، مراقبه میکنن، چیزای عمیقی رو میفهمن، حتی حالشون تغییر میکنه. اما بعد از مدتی با خودشون میگن با اینکه آگاه تر شدم، چرا زندگی بیرونم هنوز خیلی فرقی نکرده؟ اینجا معمولاً فکر میکنیم یه جای کار اشتباهه، در حالی که مسئله اصلاً اینطور نیست. واقعیت اینه که آگاهیمون خیلی سریعتر از بدنمون تغییر میکنه. در واقع فهمیدن میتونه در چند دقیقه اتفاق بیفته، اما بدن با سالها عادت، ترس و واکنش ساخته شده و کندتر حرکت میکنه. برای همین ممکنه چیزی رو کاملا بفهمیم ولی بدن هنوز بلد نباشه با اون فهم زندگی کنه. در مراقبه یا لحظه‌های خاص، حالت‌هایی از آرامش، حضور یا رهایی رو تجربه می‌کنیم. این تجربه‌ها واقعی هستند، اما تجربه با درونی شدن فرق داره. تجربه یعنی چند دقیقه وارد یک کیفیت جدید شدیم، اما در درونی شدن یعنی بدن یاد بگیره همون کیفیت رو وسط زندگی واقعی به کار بگیره. بدن با تحلیل، توضیح یا حتی آگاهی ذهنی تغییر نمی‌کنه. بدن فقط از راه تجربه مستقیم و تکرار در لحظه‌های واقعیه که یاد میگیره. برای همین تغییر بیرونی معمولاً آخر از همه دیده میشه. مثلا وقتی در یک موقعیت استرس‌زا قرار میگیریم، ذهن ممکنه بدونه که نباید استرس بگیرم، اما بدن هنوز همون واکنش قدیمی رو نشون میده، یعنی دلشوره میاد و تحت فشاره و نفسها تند میشه. حالا تو این حالت چطور تمرین کنیم؟ تمرین اینجا حذف استرس نیست. در واقع تمرین اینه که چند ثانیه واکنش رو نگه داریم، قضاوتش نکنیم، نفس رو آروم کنیم و اجازه بدیم حس در بدن بمونه بدون اینکه ازش فرار کنیم. همین چند ثانیه بدن رو آموزش میده که میتونه این حس رو تحمل کنه و از هم نپاشه. یا وقتی ناراحت یا تحریک میشیم، قبلا عادت داشتیم سریع حرف بزنیم یا واکنش نشون بدیم، اما الان آگاهی میگه لازم نیست این کارو بکنیم، ولی بدن هنوز عجله داره. اینجا تمرین اینه که حس رو نگه داریم، بذاریم موجش رد بشه و بعد اگه لازم بود از جای آرومتری حرف بزنیم یا اصلاً حرفی نزنیم. هر بار که این اتفاق میفته، بدن با یک الگوی جدید آشنا میشه. حتی همون آرامشی که در مراقبه حس میکنیم، اگه فقط محدود به زمان نشستن باشه، در زندگیمون جا نمیفته. تمرین اینه که وسط روز، وسط کار یا ارتباط چند ثانیه مکث کنیم. توجه رو بیاریم به بدن، به نفس، به فضای سینه یا شکم.
اینا برای ساختن حال خوب نیست، بلکه برای اینه که بدن بفهمه این کیفیت فقط مخصوص مراقبه نیست. وقتی احساسات سنگینی مثل غم، خشم یا ترس بالا میان، معمولاً یا سرکوبشون میکنیم یا میخوایم زود بفهمیمشون، اما بدن با فهمیدن آروم نمیشه، با اجازه دادنه که آروم میشه. وقتی بذاریم فقط احساس در بدن بدون داستان و مقاومت حرکت کنه و رد بشه، کم کم الگوهای قدیمی شل میشن. این تمرین‌ها کوچیک و سادن و هیجان خاصی ندارن، اما دقیقاً همیناست که باعث میشن آگاهی از ذهن بیاد توی بدن و بعد وارد زندگی بشه. وقتی بدن یاد بگیره با همین تمرین‌ها زندگی در بیرون و دنیای فیزیکی هم دیر یا زود تغییر میکنه، چون دیگه ما فقط درگیر فهمیدن نیستیم، دیگه بدن هم بلده چطور با این آگاهی زندگی کنه. اینجاست که تغییر واقعی اتفاق میفته. یعنی چی؟ یعنی اینجاست که تثبیت اتفاق افتاده. تثبیت چیه؟ این واژه زمانی اتفاق میفته که اون کیفیتی که تو مراقبه یا آگاهی تجربه کردیم دیگه فقط یه تجربه گذرا نباشه، بلکه بدن بتونه روش حساب باز کنه. یعنی بدن بدونه اگه این حس اومد من بلدم باهاش چیکار کنم. قرار نیست حالمون همیشه خوب باشه، قراره واکنش هامون کم کم عوض بشن. آیا تثبیت آسونه؟ قطعاً نه. به نظر من سخت‌ترین اما عملی ترین بخش از مسیرمونه. حالا چرا تثبیت سخت‌ترین بخش مسیره؟ به خاطر خاصیتش. بیایم بازش کنیم با هم. آگاهی سریع تغییر میکنه، اما بدن کند حرکت میکنه. و حالا به نظرتون تثبیت کار کدوم قسمته؟ بله، درست حدس زدید. تثبیت دقیقاً کار بدنه، نه کار ذهن. ذهن میفهمه، آگاهی میبینه، اما تثبیت یعنی این که بدن یاد گرفته. برای همینه که خیلی‌ها تجربه دارن ولی تثبیت رو تعداد کمتری بهش میرسن. اگه بیایم تکرار ذهنی انجام بدیم یا تلاش کنیم حالمون رو خوب نگه داریم، یا اینکه بخوایم احساساتمون رو کنترل کنیم، تثبیتی اتفاق نمیفته. اما وقتی بدن بارها تجربه میکنه که میتونه مکث کنه، وقتی احساسی میاد ولی ما ازش فرار نمی کنیم، وقتی کیفیت آگاهی رو نه فقط در مراقبه بلکه وسط زندگی بیاریم، تثبیت رقم میخوره. یعنی هر بار که این اتفاق میفته بدن یک ثبت جدید رو تیک میزنه. این ثبت‌ها کوچیکن اما کم کم جمع میشن. حالا چرا تغییرات بیرونی دیر اتفاق میفته؟ چون بیرون فقط وقتی تغییر میکنه که تثبیت به یه حد اقلی برسه. یعنی ثبت‌های کوچیک اونقدری جمع بشن که بتونه تغییرات بیرونی رو با انرژیش رقم بزنه. تا وقتی آگاهی فقط تجربه باشه زندگی هنوز به الگوی قدیمی برمیگرده، ولی وقتی تثبیت شروع میشه حتی اگه نامرئی باشه دیگه برگشت کامل وجود نداره. این یعنی
تغییرات بیرونی در حال ورود به زندگیمون هستن. پس بیایم با آگاهیمون کیفیت زندگیمون رو تغییر بدیم و آگاهانه زندگی کنیم. متشکرم که حرفامو شنیدید.